ولی چون بیکارن و همینطوری باید تلف بشه، دم در، تو بازار، تو طلا-فروشی. غریبتر از این بشنوی، خیلی از زنهای مسلمان میره تو طلا-فروشی، مردک سرحدی غریب تهرانی تبریزی تو طلا-فروشی. خب وقتی میخواد انگشتر انتخاب بکنه، نه، مرد که همراه زنش نمیره، برو خودت طلا بخر، من حوصله ندارم، برو خودت. اگر همراهش بره این کارا صورت نمیگیره. تو طلا-فروشی که میره، خب میخواد که انگشترش در بیاره، انگشت در بیاره، در نمیاد، چسبون شده به دستش، میخواد درش بیاره، یکی دیگه جاش بکنه، بعد نمیتونه در بیاره. بارها شده، به من گزارش داده شده، به طلا-فروش میگه امین تو درش بیار. میدونی معنی تو درش بیار انگشتر یعنی چی؟ یعنی مرد نامحرم طلا-فروشی چشمچران اینطوری دست ناموس انسان میگیره، طلا رو از درش در میاره، یه پودری داره میزنه، نرمش میکنه، درش میاره. مرد کجاست؟ تو خونه. اینا همش دردا. کسی که تو جامعه هست این مشکلات بهش میرسه. این حرفا همه خبر ندارن. شاید شما هم تعجب بکنید، یعنی اینطوریه؟ سوال بکنید، اگر از زنها سوال بکنید. بله، خواهش میکنم از برادرها و خواهرها رعایت بکنن دیگه، در کوچه ننشینن. به ناموستون بگی در کوچه ننشینید، درست نیست. سوال سوم، شخصی که عقد شرعی کرده تا چه اندازه مجاز است برای همسرش؟ آیا عقد تنها عقد، صیغه عقد، ما گفتیم نامزادی شرعی نیست، چیزی به اسم حلقه نامزادی نداریم، صیغه عقد داریم. آیا به مجرد عقد کردن کافیه که آقا زنش بگیره ببره خونه؟ کافی نیست. حتما باید، اگه عقد در خلوتی صورت گرفته، باید اعلام بشه که این زن اینه، تا مردم اگه همه خبر ندارن تو کوچه دیدن دختر فلانی با فلانی تهمت نزنن. فردا اگر اون زن حامله شد، بدون مراسم عروسی تحویل گرفت زنش، زن حامله شد، نگن ها این بچه از کجا درست شد. نه، اینجاست که عرف هم دخیله. یک روزی رسول خدا صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن ابن عوف دید که یک زردی رو پیراهنش هست، لباسش زرده. گفت عبدالرحمن بیا اینجا. گفت ما هذه السفره، این آثار زردی مال چیه؟ مال زعفران بود. گفت که اول ترسید، بازجویی کردن این زردی رو پیراهنت مال چیه؟ گفت که تزوجت البارحه، دیشب من ازدواج کردم، این مال خودم نیست که زعفران زدم به لباسم برای خوشبویی، این مال لباس زنمه چسبیده به لباس من. حتی آداب بیت الخلا رفتن و توالت رفتن هم یاد ما داده. چطوری آداب مسائل زناشویی و مسائل عروسی و نکاح و عقد و اینا یاد ما نداده؟ از کجا آوردیم؟ همه سلیقه شخصیه، هیچ ربطی به دین نداره. چطوری تو این مرد و چه به این سن، به این سبیل، به این ریش، با این جوانی تو بردی سر حوض، همه مردم دارن نگاش میکنن، دارن بدن میشوره، صابون میزنه شام، آدم خجالت میکشه. حتی بچی خودت تو همون با خودت نمیبری، خودت تنهایی دارن میشوری. چطوری این همه مردم دارن نگاه میکنن؟ بعد حوله بهش میدی لباس شبت بکنه، خیلی زشته. بعضی جا دیگه رسم چیکار میکنن؟ اگر شب جمعه عروسی، روز پنجشنبه عصر، چمدونه اطراف بندر این طرف دیگه نمیدونم، یه چیزی هست به اسم ساخت، میگن ساخت. ساخت یعنی لباس زن میکنن تو چمدون، 3 تا 4 تا چمدون، از خانه داماد میبرن خانه عروس. کی الا؟ کی؟ عصر پنجشنبه، عصر چهارشنبه که فرداش جمعه است. 4 تا مرد میاد چمدون پر از لباس زن میذاره رو سرش، سازی و دهولی هم ساز و دهل میزنن، مردم هم مرد و زن دستمال بازی میکنن. حالا چه کار میکنن؟ بله، دارن اعلام میکنن که لباس عروس خانم میخوان ببرن از خانه داماد به خانه چه. خیلی زشته. بعضی دیگه عروسشون سوار ماشین میکنن، همه گلکاری کردن تو خیابون، بوق بوق نگاه زن من بکن. چی آخه اینا؟ مردم تو راه خودشون میرن با ماشینشون و از بس که بوق میزنن جلب توجه. چه خبره؟ بابا اینجا نگاه بکنید، من زنم آرایش کردم، کنارم گذاشتم تو ماشین، صورتش هم مکشوفه، نگاه بکنید. و هی مردم سوت میزنن و کف میزنن تو ماشین و چقدر تصادفات که نشده. توییتا پر زن و مرد دارن میرقصن تو ماشین، یه لحظه شادی وقتی خبرش راننده رفت به جای دیگه. تصادفات که میشه، ناموسشو در معرض گذاشته. خیلی خجالت آوره که داره بوق میزنه. حتی وارد چه امام شده.
قبلا ما دیگه این کار نمی‌کردیم، خودمون این کار نمی‌کردیم. حالا چه؟ هر یک کوچه چه؟ هر تمامی خیابان‌های اون شهر همه بوق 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 بوق. که چی باشه؟ این بوق از کجا آمده؟ دوستی تعریف می‌کرد دوباره از اروپا، گوش بدید. اینا همش هدیه از اونجاست. به جای توپ و تانک با این اسلحه با ما می‌جنگن. میگه رفتم اروپا، تو خیابان صدای بوق شنیدم، نگاه کردم که بله، یک صلوات بفرستادم. خدا ما رو نجات بده از این اخلاقا. نهایتا میگه دیدم صدای بوق داره میشه تو ماشین. حالا که نگاه کردم گفتم چه خبره؟ گفتن که 2 تا ازدواج کردن تو ماشین نشستن، تو اروپاست. بعد میگه نگاه کردم که تو این ماشین 2 تا مرد نشسته. سوال کردم پس 2 تا ازدواج کردن تو ماشین، عروسش کجاست؟ هر 2 تا مردن. تو کشورهای پیشرفته تو انگلیس بوده این مسئله. بعد میگه بله 2 تا مرد با هم ازدواج کردن. خنده داره عزیزان من، اینجا گریه داره، چون که به ما هم سرایت کرده. به کشورهای اسلامی هم شذوذ جنسی سرایت کرده. اونجا رفتن جلو مجلس انگلیس نشستن، این همه ادعای ترقی میکنن، به کره ما رفتن گفتن همونطوری که مرد با زن میتونه ازدواج بکنه و زن با مرد، به ما اجازه بدید که زن با زن هم ازدواج بکنه، مردم با مرد ازدواج بکنه. حتی من تو یک روزنامه خوندم که یک زن از قانون درخواست کرده که با یک سگ ازدواج بکنه. ازش سوال کردن، مصاحبه کردن، عکسش هم تو روزنامه پیش من هست، مصاحبه کردن باش که چرا با این سگ ازدواج کردی؟ گفت، جواب این زن گفت من با چند تا مرد ازدواج کردم، از هیچ کدوم وفاداری ندیدم به جز این سگ که اینقدر وفادار ازش دیدم، گفتم پس با این وفادار ازدواج بکنم. فرهنگ انسانیت چه داره میشه؟ عقل کجاست؟ من امروز از اونها نقل میکنم، اما به ما هم سرایت کرده. چرا من میگم تا ما هوشیار باشیم، به فرهنگمون افتخار بکنیم. اگر مهمان مردی از تو حیاتت میاد، باید سریع بدوی لباس همسرت، حتی چادرشو از روی چه جمع بکنی، لباسشو جمع بکنی، تا چه برسه که لباس داخلیش تو حیات باشه. باید پشت اون درختها در تاریکی شب لباس همسرت بندازی رو بند و خشک بکنید، تا چه برسه چمدان رو سن گذاشتن تو کوچه ها، این لباس زن من. یک دست لباس توربهاره تو یکی از عروسی ها 950,000 تومان برای یک شب خریده شده، یک بار مصرف 950,000 تومان. گل دست عروس خانم 30,000 تومان. گل رو ماشینی که چسبوندن 15,000 تومان. هم رنگ ماشین خراب میکنه، هم گل خشک میشه میره تو سطل زباله. گل دست عروس خانم چند شاخه گل 30,000 تومان. آرایشگاه 150,000 تومان، 5 ساعت میره اونجا. زنهاتون آرایشگاه نفرستید، دست بیوضو، اون زن بینماز، اون زن نامحرم، اون زنی که تجارت میکنه با اخلاق زنهای ما و دخترهای ما، نگذارید به آرزوهاشون برسن. باور بکنید که تو خیلی از آرایشگاه ها دوربین مخفی گذاشته. این دختر مسلمانی که هیچ کس لباسشو زیر بدنش، زیر لباسش و بدنشو ندیده، نقطه از بدنش، رسمه که باید ببرن آرایشگاه. نه، آرایشگاه زنه، که اون زنه داره آرایش میکنه. بابا تو نمیدونی که اون زنه برای چه حرکت غیر انسانی داره کار میکنه. تو کشورهای اسلامی هر کوچه پس کوچه یک کارتون نوشتن، مجوزم ندارن آرایشگاه. دختر مسلمان با شرم و حیا میره اونجا، لباسشو در میاره، بعد چه دوربین مخفی گذاشته، از اول آرایشش تا آخرش 2 ساعت 3 ساعت، هنوز عروسیش تمام نشده، دوباره نوارش تو دبی داره پخشه. خبرش هم نیست که کی از این فیلم برداری شده در حالت اوریانی. باور بکنید افرادی مواجه شدن، فیلم همسرشون رو دیدن که داره به فروش میره، 500 درهم. عکس همسرشون رو دیدن، همونجا بیهوش شدن، افتادن. چطوری این عکس همسر من تو بازار داره فروش میشه 50 درهم؟ این همسر من.
از تو آرایشگاه عکس گرفتن، فیلم گرفتن. خود مرد که نمیره. یک زن مسلمان، خواهرت، عمت، خالت، زن همسایت، انسان مؤمن بیاد آرایش بکنه تو خونه، نبرید آرایشگاه. این لباسهای گرانبها رو نپوشن، همش تور خالیه، میگذارن رو مبل اونجا رو تخت، بعد چراغانی میکنن رو سرشون و همه مردم دارن نگاه میکنن، زن و مرد نشستن بالا رو مبل از اول شب تا ساعت 1 شب. باور بکنید یه جوونی در مناطق ما اینطوری صحبت کرد، گفته بود لعنت بر من، کاش که از مادر متولد نشده بودم. میگفت رفته بودن استودیو، یک فیلمبردار آورده بودن که من از این برادرای خواهش میکنم، اینهایی که فیلمهای اسلامی را پر میکنن، خواهش میکنم بعد از این دوربین هاشون آلوده نکنن به مراسم غیر اسلامی. این دوربین ها پاک شده، تحت هیچ شرایطی دیگه با این دوربین هایی که برنامه خدایی پر کرده نرن چه برنامه های غیر خدایی و ضد اسلامی پر بکنن. بعضی از مسلمان ها هم شریک دو زن هم شریک قافله، خیلی عجیبه. بعضی از زنها تو مراسم اسلامی حجاب کامل، وقتی هم چه مراسم غیر اسلامی اونجا بی حجابی کامل رقص. بعضی از مسلمان هم همطورن، حج هم رفتن، ملا هم هستن، همه چیز هم بلدن، ادعا هم دارن، تو نماز قیام هم شرکت میکنن، نماز تراویح هم میخونن، روزه پنجشنبه دوشنبه هم هستن، وقتی عروسی غیر اسلامی میشه اونجا هم میرقصن. خیلی عجیبه، به همه طرف میچرخه، مثل آفتاب گردونه. یه شخصیت داشته باش، مردانگی ثابت بکن، بندگی ثابت بکن نسبت به خدا. یک رنگ باش، یا اون طرف یا این طرف. این چراغ یا خاموشه یا روشنه، نمیتونه هم خاموش باشه هم روشن باشه. یا این طرف بیا یا اون طرف برو. آبروی اسلام زیر سوال نبر. از این به بعد تصمیم بگیریم که دیگه جز این مراسم دیگه تو خورچه برگزار نشه. هرچی اشتباه کردیم بسه، کاری نکنید که آخرین بار من باشه. چیز خوب ارائه بدید تا خبرهای خوش برسه، ما هم بتونیم با خیال راحت بیایم اینجا، با عشق و علاقه بیایم. واقعا مردم میخوان و میپسندن و عمل کردن. این دوست تعریف میکرد، میگو رفتن دوربین فیلمبرداری، یه فیلمبردار از یک استودیو آوردن، آمد که از مراسم عروسی یک شب 100,000 تومان میگیره، از اول تا آخر فیلمبرداری میکنه. 100,000 تومانش هیچ، آدم میره یک نفر این مراسم برگزار بکنه 200,000 تومانش هم میده. واقعا چه به جا میرسه، ارزش داره. خب میگه آمد از اول مراسم فیلمبرداری کرد تا آخر، حالا ما رو بردن تو حجله. خود داماد تعریف میکنه، گفت رفتیم تو حجله، مادر عروس رفت دست فیلمبردار نامحرم گرفت، گفت بیا تو حجله هم فیلمبرداری بکن. این عجیبه. حجله فقط برای اون مرد و زن درست شده، مردان دیگه حق ندارن برن تو حجله. هیچ مردی حق نداره بره تو حجله اون زن. اونجا برای اون درست شده، برای تو هم یه شب دیگه هست، یک برنامه دیگه هست، یا از تو هم گذشته، بالاخره اینو داشتید. به خود بیام کمی. اما این برادر عروسه، این برادر داماده، این پسر عموی فلان، این پسر خالشه. هر کاری کردم میگه چه مادر عروس گفت بیا داخل. حالا آمده از خود من با خانمم فیلم برداری میکنه رو تخت. میگه به جایی رسید که به خانمم گفت که یه کمی گردن اینطوری بکن. وقتی عکاسی میری نه، خود عکاس میاد میگه سر اینطوری بکن، گردن اینطوری بکن، درست میکنه. هر کاری میگه میگه اینطوری کمی تو فیلم بهتر میفته. عروس حالیش نمیشد. بعد مادر عروس با پری گفت خودت بیا سرش درست بکن تا تو فیلم درست بیفته. دیگه قبل از اینکه دست من به صورت زنم بخوره، دست اون عکاس و فیلمبردار نامحرم و کثافت خورد به صورت زنم. منم همجور مات و مبهوت در مقابل مادر خانمم ایستادم. خدایا من همه کارم یا این همه کار است؟ گفتم به هم بزنم جرأتش ندارم، تحمل بکنم تحملش ندارم. لعنت و نفرین خدا بر من باز که اصلا تولد نمیشدم. این یک داماد خودش داره میگه، اعتراف کرد که من اینطوری شکست خوردم. شب اول زندگیم آرزو داشتم قبل از اینکه دستم رو صورت زنم بخوره، دست اون نامحرم به صورت زنم خورد. دیگه چی؟ پسر خاله و پسر عمو و پسر دایی میان روبوسی میکنن با عروس. این پسر خالشه، این پسر داییشه، یه عکس یادگاری بگیریم کنار هم بشینیم. کی پسر خاله و پسر عمو محرم شد؟ اینا همش فرهنگ غلطیه که در ما جا میفته. اگر شما امشب نشستید تا این وقت شب که بشنوید
برق رفت تکون نخوردید، برق رفت تکون نخوردید، تو تاریکی نشستید. خواهرای شما، ناموس شما تو اون تاریکی نشستن، یه نفر تکون نخورد. این برادرها سر پای ایستادن هنوز. من برای این صحبت ها مراسم رو به هم نزدم که اینها رو بشنوید. اگر شما خواهان شنیدن هستید و نشستید و تحمل کردید، باید مردانگیتون ثابت بکنید. از این به بعد بنده خدا با تمامی وجود در تمامی صحنه های زندگی بنده خدا. اگر به گرانی جانمون تمام بشه بنده خدا. من نیامدم اینجا با کسی رو درواسی داشته باشم نگم که فلانی ناراحت میشه. ناراحت بشه، به من چی؟ به جای تشکر مشت و لگدم بیاد، میپسندیم، اشکال نداره. مهم که حرفمون رو بزنیم. هر کسی خوشش میاد بیاد، هر کسی ناراحت هم میشه ما وظیفه داریم که بگیم، وگرنه مردنمون بهتره. و میدونم که همه خوشتون میاد و همه رگتون حرکت میکنه. مردانگی به سیبیل نیست، فلانی سیبیلش گرفته. مردانگی به غیرت و مردانگیه و ناموس پرستیه. مسئله ناموس در اسلام خیلی مهمه. یک زن 4 تا مرد رو به جهنم میبره. یک زن. پیامبر صلی الله علیه و آله در حدیثی میفرمایند روز قیامت بر سر در بهشت 8 تا در داره، بر سردر هر دری نوشته من بر 3 نفر حرامم. خدا اون روز نیاره که من و تو بریم در بهشت، تک تک در بهشت رو بزنیم، همه جلو ما میرن، بلا فاصله تو سینمون بزنن من بر تو حرامم، تو هم بر من حرامید، جای تو جهنمه، داخل من بر تو حرامه. اون 3 نفر کیان؟ یک دائم الخمر، کسی که 24 ساعت داره خمر می نوشه، این بهشت برش حرامه. 2 کسی که به پدر و مادرش بی احترامی میکنه، کمر آدم میلرزه. حالا شاید شما دائم الخمر نیستید، الحمدلله، یا خیلی ها نیستن، خدایا شکر، یک بارم لب به شراب نزدید، دهنتون مبارکه، همش اسم خدا و یاد خدا و ذکر خدا، آلوده نشده. ولی دومی خیلی خطرناکه و همه ما لغزیدیم. کسی که به پدر و مادرش بی احترامی کرده. یکی از دوستان معلم من بوده، 20 سال پیش معلم من بوده عزیزان من، دوره راهنمایی. این تعریف میگفت آقای صالحی بهش میگن، میگه شب صدای در آمد، در خونه، ساعت 11 شبه. گفتم این وقت شب کیه؟ حالا که رفتم یه پیرمرد سرسفیدی دم در ایستاده، همجور داره گریه میکنه، تا منو دید انداخت تو آغوشم. گفتم پدرم چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ گفت که پسرم تهدیدم کرده اگر ساعت 11 12 شب آمدم تو خونه دیدمت، وای بر حوالت، کتک مفصلی بهت میزنم. به پدرش گفته ها، اگر تو خونه دیدمت کتک مفصلی از دست من میخورید. حالا سر ساعت 11 میترسم برم خونه پسرم چه شلاق آماده کرده که کتکم بزنه. مادری میرفتم پیشش، مسن 70 80 سالشه، رفتم پلوش گریه کرد. گفتم چه کار داری مادرم؟ سفارش کردی؟ گفت که پسرم به من میگه کی سقط میشی، میمیری، خفه میشی، ای پیر زن تا از دست راحت بشم. مادری بوده که زن پسرش به پسرش گفته یا من تو این خونه یا مادرت. مرده هم به زنش گفته تو باشی، مادرم این پیرزن خرف، به خاطر تو بیام مادرم تو خونه نگه بدارم، مادرم بره بیرون، تو باشی. آه مادر. در مدینه شخصی مادرشو کول کرده بود، رو کتفش آورده بود مسجد النبی نماز بخونه. بعد از نماز مادرش رو کتفش گذاشت رفت پیش پیغمبر، همجور بیدار بود که مبادا رو شکم بخوابه، به تو فشار بیاد. گشنه میشد، تشنه میشد، نمیتونست رو به زمین بذاره، همینجور تو شکمش میچرخی. حالا آمدی یه بار کولش کردی، میگه حقش ادا کرده. وقتی به دنیا آمدی 2 سال از شیرش مکیدی، لباس کثیفت شسته بدون که در بینیش بگیره. حالا یه بار کولش کردی، میگه حقش ادا کرده. وقتی مادر و پدر به سن بالا میرسن، دلشون نازکتر میشن،
کمبود بیشتری احساس میکنن، بیشتر نیاز به رعایت دارن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند، علما میفرمایند دعای پدر و مادر در حق اولاد مثل دعای پیغمبر در حق امتشه. بترس از دعای مادر و نفرین مادر. این قصه رو گوش بده. در خود مدینه جوونی اجلش رسیده بود، هر کاری میکردن سکرات مرگ بهش فشار میآمد، چشمش اینطوری سرخ میشد، جانش بالا نمیآمد، روحش در نمیآمد. خبر به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسید که مادرش نفرینش کرده. مادرش رو طلبید، گفت مادر این پسر تویه؟ گفت بله. گفت حلالش بکن، ببخشش آخر عمری تا روحش در بیاد، تا زجر نکشه. گفت نمیتونم حلالش بکنم، اونقدر به من بی احترامی کرده که حدی نداره، اصلا از دلم در نمیاد. گفت خواهش میکنم، من از تو خواهش میکنم حلالش بکن. گفت نه نمیشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم باش صحبت نکرد با پیرزن، دستور داد هیزم بیارید. هیزم آوردن، گفتن آتش بزنید. آتش زدن. پیرزن حالا مات شده بود. آتش برای چی؟ هیزم برای چی؟ بعد دستور داد که، حالا نگاه میکنه پیرزن، مادر نه، دستور داد این جوان رو بلند بکنید بندازید تو این آتش. صحابه دویدن به طرف جوان که بلندش بکنن تو آتش بذارن. پیرزن گفت چیکار میخوای بکنی؟ اول سکوت بود. آتش زدن، هیزم آوردن، بلند کردن پسرش، جلوش تو آتش. چیکار میخوای بکنید ای رسول خدا؟ گفت تو حلالش نکردی، نبخشیدش. اگر تو حلالش نکنی روز قیامت باید بره تو جهنم بسوزه. من میخوام بلندش بکنم تو آتش بندازمش. همین کار ملائکه باش میکنن تو روز قیامت. اینجا بود که مادر یک پارچه خودش فراموش کرد و محبت مادری گل کرد، دوید همینجور بچه‌شو تو آغوش گرفت و نوازش کرد و حلالش کرد. عاطفه مادر چقدره، گذشت مادر چقدره، محبت مادر چقدره، شفقت مادر چقدره. پسرش تو آغوش گرفت، سر و صورت و پیشانیش همه بوسه زد و حلالش کرد. تا حلالش کرد روح پسرش هم بالا آمد. چند بار به مادرت گفتی ای پیرزن؟ دختره حالا دیپلم گرفته، دانشگاه داره میره، پاش رو پا انداخته، مثل یک نوکر کنیز به مادرش میگه خوراک درست کن، خوراک بیار، لباسم اتو بکن، لباسم بشور، من دانشگاه دارم میرم. یکی از علامات قیامت ان تلد الامة ربتها، این که بیبی کنیز بیاد بیبیشو به دنیا بیاره. سوال کردن تعجب، کنیز چطوری بیبی به دنیا میاره؟ گفت در آخر الزمان دختری که باید اطاعت و احترام مادرش بکنه برعکس میشه، مادر باید اطاعت دخترش بکنه. حالا شده داره میبینی پسرها همینطورن. یه جوونی آمد در مدینه شکایت باباش بکنه، گفت بابام پولم برداشته، پولم بهم نمیده، حقم خورده. رسول الله عصبانی شد، گفت انت و مالک لابیک، اذهب، دیگه از این حرفا نزن، تو و مالت مال باباته. وقتی به دنیا آمدی ساعت هم سر مچت نبود، یه لباس هم پاد نبود، نداشتی، حالا آمدی شکایت بابات کردی که مالم خورده. تو چه کاره هستی اصلا؟ روی سردر بهشت نوشته من بر 3 نفر حرامم: 1 دائم الخمر، 2 کسی که به پدر و مادرش بی احترامی بکنه، 3 دیوس. اون دوتا فهمیدن. صحابه سوال کردن دائم الخمر میشناسیم، حقوق والدین هم میشناسیم، میدونیم چیه، دیوس چه کسیه؟ گفت دیوس کسی که نسبت به ناموسش بی تفاوته. یه روزی در آخر الزمان دیاست و دیوسی و بیغیرتی به مردان امت من سرایت میکنه. اینها بدونن که بوی بهشت نمیشنون و رو سردر بهشت نوشته دیوس بر من حرامی، وارد من نمیشی. کسی که راضی بشه زنش آرایش بکنه، 7 قلم سرخ و سفید، 7 رادکلون، لباس نازک، کفشش، پاشنه کفشش 1 متر، کروب کروب تو این خیابون، بوی آدکلونش از کجا داره میاد؟ آقام عین خیالش نیست. جرأت هم نمیکنه زنش از جلو چشمش رد میشه، جرأت نمیکنه بگه زن کجا میری. دوستی یه وقت به من گفت که یه زنی همطور خیلی شارلاتان بوده، به شوهرش میگه پول بده. شوهرش قدش خیلی کوتاه بوده، ضعیف بوده، زنش خیلی به زنش به شوهرش میگه پول بده. میگه پول نیست. کجا میخوای بری؟ پول نیست. میگه پول نمیدی نه؟ بلندش میکنه میذاره تو تاقشه.
یا پول بده یا پایین نمیاره. آخرم با یه برادر افغانی فرار کرد، هنوزم پیدا نشده. شب 3 تا افغانی پدر شوهرش رو کشتن. من خودم رفتم سر همین میت، از مدینه آمده بودم، بعد از 3 سال گفتن یه میت واقع شده. 3 تا افغانی بودن. شب اونقدر این پدر شوهرش رو کتککاری کرده بودن و جنساشو برداشته بودن، تو خونه خوابیده بوده. مستاجرش بودن، نه با زنش چه توافق میکنن، بچه فرار میکنن، یه گونه آردی به این بزرگی تو گلوش، تو این دهانش جا داده بودن، بعد دهانشو بسته بودن، کتککاری، دستاش از پشت. فوت کرده بود دیگه. پزشک قانون آمده بود، ما هم رسیدیم همونجا رفتیم نگاه کردیم. زنش هم هنوز رفته، الان نزدیک چند ساله؟ چیز حدود 17 ساله همون زن. مردانگی تو چیه؟ خیلی عجیبه. گاه وقتی میگیم بابا عروسی اسلامی بکنید، با جوان که غرور داره، همه جوانا عروسی غیر اسلامی کردن، ساز و دهل و مقول و نمیدونم فلان و چه این چیزا آوردن، مطرب آوردن، با جوان صحبت میکنی، دختر و پسر چارش میکنی، نصیحتش میکنی، میگی چشم جناب شیخ باشه، حالا که تو خواهش میکنی چشم عروسی اسلامی میکنم. همه راضیان. یه وقت میبینی نه، حالا برنامه فردا شبه، یک دفعه تلفن میاد، نه برنامه به هم خورده شیخ. تو تا دیشب میگفتی برنامه درسته، قانع شدی، گفت نه مادر بزرگم قبول نکرده. هر کاری کردیم سرش زیر نمیاد. مادر بزرگم نذر کرده که من عروسی تو بشه، من دستمال بازی بکنم. نذر گرفتم که ساز بیارن، دهل بیارن، من دستمال بازی بکنم. 80 سالشه. تعجب میکنی. نذر روزه شنیده بودید، نذر نماز، نذر نمیدونم صدقه، نذر نمیدونم، حالا نذر رقصیدن هم بشنوید. نذر رقصیدن هست. خیلی عجیبه. اونم چه کسی؟ پیرزن 80 ساله. هنوز دنی تو دل داری دستمال بازی بکنی؟ این کاری ما مبتلا شدیم. نه هرچی میگیم به بابا، به مردم میگیم بابا شما مردی، میگه زور زن نمیشه. خیلی عجیبه. خیلی راحت ما چاره زنه همون نکنیم. خیلی عجیبه. چاره زنت نمی کنی؟ پس تو چه کاره هستی؟ ایداد ویدا